صبح جادویی اثر هالرود فصل 17. از همین ابتدا می‌خواهیم یک بررسی دقیق و موشکافانه انجام دهیم. آیا برنامه صبح جادویی در 30 روز قادر است زندگی شما را از این رو به آن رو کند؟ منظورم این است که آیا روشی در این جهان وجود دارد که بتواند یک چنین تغییرات شایان توجه ایجاد کرده و زندگی را به این صورت زیر و زبر کند؟ به خاطر داشته باشید که این برنامه برای من مؤثر بود، حتی زمانی که در پایین‌ترین سطح زندگی و انرژی قرار داشتم. البته این برنامه برای هزاران نفر دیگر هم مفید و مؤثر بود. افراد عادی همچون من و شما با کمک این برنامه توانستند کارهای بسیار بزرگ و خارق‌العاده انجام دهند. به پاداش‌ها و نتایج مثبت فکر کنید. هنگامی که به چالش 30 روزه تکامل زندگی در صبح جادویی متحد شوید، بنیان موفقیت خود را در هر حیطه از زندگی با قدرت استحکام بالا ایجاد می‌کنید. این بنیان مستحکم تا پایان آن باقی می‌ماند. هر روز صبح بیدار شوید و برنامه صبح جادویی را تمرین کنید تا هر روز را با یک نظم و دیسیپلین خاص خود را موظف کنید به همه تعهدات عمل کنید. شفاف سازی قدرتی از تمرکز بر موارد مهم کسب می‌کنید و رشد فردی مهمترین عامل تعیین کننده در موفقیت شروع خواهید کرد. با این تحمیدات در مدت 30 روز به فردی تبدیل می‌شوید که همیشه مایل بودید. شما به فردی تبدیل می‌شوید که در یک سطح بالا و خارق‌العاده فردی و شغلی ایستاده و از موفقیت مالی بالا برخوردار است. پس از آن مفهوم صبح جادویی برای شما همراه با هیجان خواهد بود. شاید اندکی شما را عصبانی کند، در هر حال شما خواستار شده اید برنامه صبح جادویی به عنوان یک عادت وارد زندگی شما شود و تا ابد باقی بماند. این برنامه به شما کمک می کند همان فردی باشید که همیشه آرزو داشتید. نگران نباشید. پیامدهای اجرای این برنامه فقط مثبت خواهند بود، به گونه‌ای که هرگز تجربه نکرده اید. با کمک این برنامه نه تنها عادتهای مثبت موفقیت آمیز، بلکه ذهنیت مثبت که برای بهبود زندگی لازم است را توسعه خواهید داد، هم درونی هم بیرونی. با تمرین هر روزه ناجیان زندگی از مزیت‌های فیزیکی، ذهنی، احساسی و معنوی، سکوت هدفمند، تاییدات، تصویرسازی، ورزش، مطالعه و نگارش بهره‌مند می‌شوید. بدین ترتیب فشار استرس کمتری را تجربه کرده و در نتیجه تمرکز خود را افزایش داده و زندگی شادتری را تجربه می کنید. در نهایت انرژی بالاتری، شفافیت بیشتر و انگیزه قوی‌تری برای دستیابی به اهداف والا و رویاهایتان خواهید داشت. ویژن دست از اهداف که همیشه آنها را دور از دسترس تلقی می کردید. به خاطر داشته باشید که موقعیت زندگی شما زمانی بهبود خواهد یافت که تبدیل به فردی با روحیه مناسب برای تغییر شده باشید و فقط در همین صورت شاهد تغییر و بهبود خواهید بود. 30 روز آینده همین خواهد بود. شما شاهد یک آغاز جدید و همچنین یک خود جدید خواهید بود. شما می توانید. اگر هنوز مردد هستید یا در خصوص توانایی خود برای انجام این تغییرات اطمینان ندارید یا هنوز به قدرت برنامه 30 روزه ایمان نیاورده اید، نگران نباشید، چون همه این موارد عادی هستند. به ویژه اگر شما قبلا هنگام برخاستن از خواب مشکل داشته اید، به خاطر داشته باشید که همه ما از سندروم آینه جلو رنج میبریم. بنابراین جای تعجب نخواهد بود اگر تا حدودی عصبی باشید یا نسبت به این برنامه تردید کنید. همه این علائم نشانگر یک واقعیت هستند. این برنامه حقیقتا توجه شما را جلب کرده و نسبت به آن متحد شدید، چون در غیر این صورت دلیلی نداشت عصبی شوید. از گروه کثیری که یک عمر در سمت اشتباه شکاف بین خودشان و استعدادهایشان ایستادند، اما با کمک برنامه صبح جادویی زندگی خود را تغییر دادند، درس عبرت بگیرید. اکنون مایلم چند داستان موفقیت را برایتان شرح دهم. به نظر من خواندن داستان موفقیت دیگران چراغ راه ما خواهد بود. تحولات زندگی ملانی دپن من را به شدت تحت تاثیر قرار داد. او یک کارآفرین اهل سینی نزگرو است. امروز 79مین روز از برنامه صبح جادویی است. از زمان شروع این برنامه تا کنون حتی یک روز اجرای آن را به تعویق نینداختم. هر روز سرمقام آن را اجرا کردم. صادقانه بگویم برای اولین بار است که یک برنامه خاص را انتخاب کرده و با اشتیاق هرچه تمامتر بدون تعطیلی آن را دنبال می کنم. اکنون با اشتیاق منتظر بیدار شدن هستم تا برنامه صبحگاهی را اجرا کنم. این حالت خارق‌العاده است. برنامه صبح جادویی به شدت زندگی مرا تغییر داده و کاملا متحول کرده است.
مایکل ریوز، دانشجوی اهل ولنت کریک، در خصوص برنامه صبح جادویی گفته است که کاش زودتر با این برنامه آشنا میشد. برای مثال در دوران دبیرستان اولین بار که اطلاعاتی درباره برنامه صبح جادویی کسب کردم، با خودم گفتم چطور ممکنه این برنامه کارآمد باشه؟ من یک دانشجو هستم و این ترم 19 واحد برداشتم، اما ناچار هستم به طور تمام وقت کار کنم. بنابراین هیچ وقت اضافی برای کار کردن بر روی اهدافم ندارم. قبل از آشنایی با برنامه صبح جادویی همیشه بین ساعت 7 تا 9 صبح از خواب بیدار می شدم، چون باید برای رفتن به کلاس آماده می شدم. اما حالا دوست دارم ساعت 5 صبح از خواب بیدار بشم و همیشه از این کار لذت می برم. به واسطه برنامه‌های روزانه رشد فردی توانستم تغییرات زیادی ایجاد کنم و به همین دلیل عاشق برنامه صبح جادویی هستم. ناتانیا گرین اکنون در ساکرامنتو مدرس یوگا است. زمانی که دانشجوی دانشگاه کالیفرنیا بود، در خصوص برنامه صبح جادویی گفت پس از شروع برنامه صبح جادویی در دسامبر سال 2009 احساس کردم تغییرات زیادی در زندگی من ایجاد شده است. آن زمان دانشجو بودم، اما دستیابی به اهداف بلند مدت برایم راحت تر شد. اهدافی که هرگز تصور نمی‌کردم به این زودی به آن دست یابم. با موفقیت توانستم وزن خود را کاهشم، نامزد کردم و در همه درس‌ها نمرات بالا گرفتم و حتی سطح درآمد خود را از چند مسیر افزایش دادم. همه این رویدادهای خوب فقط در مدت 2 ماه روی دادند. اکنون سالها از آن دوران می‌گذرد، اما برنامه صبح جادویی همچنان بخش لامفیک زندگی من است. سطح خارق‌العاده تعهدات ریسی فردینی، مدیر منطقه شرکت اهل بالتیمور، مرا تحت تاثیر قرار داد. اکنون 83مین روز پیاپی از اجرای صبح جادویی می‌گذرد. ای کاش زودتر با این برنامه آشنا شده بودم. ذهنیت شفافی که این برنامه در طول روز برایم ایجاد کرده خارق‌العاده است. از برنامه صبح جادویی ممنونم. اکنون به راحتی میتوانم بر روی همه برنامه‌ها و وظایف خود تمرکز کنم، چون انرژی و اشتیاق بیشتری نسبت به قبل در خود احساس میکنم. یک بار دیگر از برنامه صبح جادویی سپاسگزارم. در حال حاضر زندگی غنی‌تر را تجربه میکنم، چه از نظر شغلی چه از نظر زندگی شخصی و خانوادگی. و اما داستان رابلروی، مدیر ارشد حسابداری در ساکرامنتو، چند ماه قبل تصمیم گرفتم برنامه صبح جادویی را امتحان کنم. سرعت تغییر در زندگی من به حدی زیاده است که گاهی اوقات از آن عقب میمانم. این برنامه حال مرا بهتر کرده است. حتی به فرد بهتری نسبت به قبل تبدیل شدم و این حالت مصری است. کسب و کار من که چندان پربازده نبود نیز رونق گرفته است. این اتفاق پس از شروع صبح جادویی روی داد، اما نمیدانم چگونه. من فقط هر روز لحظاتی را به کار کردن برای خود اختصاص دادم و ناگهان همه چیز زیر و زبر شد. این داستان‌های موفقیت مربوط به انسان‌های عادی و معمولی هستند، افرادی مثل من و شما، اما آنها توانستند با کمک برنامه صبح جادویی از روی شکاف بین خود و استعدادهایشان عبور کرده و در سمت صحیح شکاف بایستند، از موفقیت بهره‌مند شوند و به آنچه استحقاق داشتند برسند. اکنون زمان مناسب برای تکرار یکی از توصیه‌های مهم فرا رسیده است. اگر آنها توانستند، پس ما نیز می‌توانیم. 3 گام برای شروع. گام 1. کیت شروع سریع چالش 30 روزه تکامل زندگی در صبح جادویی را تهیه کنید. برای دانلود رایگان کیت شروع سریع چالش 30 روزه تکامل زندگی در صبح جادویی به www.tmmbook.com مراجعه کنید. در این کیت مجموعه کاملی از ورزش، تاییدات، چک‌لیست‌های روزانه، برگه‌های پیگیری فعالیت‌ها و سایر موارد مورد نیاز را به شما عرضه کردیم تا اجرای چالش 30 روزه تکامل زندگی در صبح جادویی برای شما حتی مقدور راحت‌تر باشد. لطفاً همکنون به مدت 1 دقیقه برای انجام این کار وقت بگذارید. گام 2. اولین برنامه صبح جادویی را برای فردا تنظیم کنید. نسبت به اجرای برنامه صبح جادویی متعهد باشید و در مقدور هرچه سریعتر آن را به اجرا بگذارید. ترجیحاً همین فردا صبح. بله، اجرای این برنامه را نیز در دفترچه برنامه‌ریزی خود وارد کنید. به خاطر داشته باشید که اولین کار این است که خود را از اتاق خواب بیرون بکشید تا وسوسه بازگشت دوباره به رخت خواب و خوابیدن بر شما موصولی نشود. من شخصا برنامه صبح جادویی خود را هر روز صبح در اتاق نشیمن اجرا می کنم، در حالی که سایرین هنوز در خواب هستند.
بر روی کاناپه می‌نشینم و برنامه صبح جادویی را با سکوت شروع می‌کنم. برخی افراد معتقدند که اجرای برنامه صبح جادویی در هوای آزاد تاثیرگذارتر است. بنابراین آن را بر روی ایوان خانه یا پارک نزدیک خانه اجرا می‌کنند. شما نیز می‌توانید آن را هر طور که راحت هستید اجرا کنید. فقط باید مکانی را انتخاب کنید که هیچ مورد یا عاملی باعث مزاحمت یا قطع اجرای برنامه نشود. گام 3. صفحه 1 از کیت شروع سریع را بخوانید و به دستوراتش عمل کنید. بخش مقدمه کیت شروع سریع چالش 30 روزه تکامل زندگی در صبح جادویی را بخوانید. سپس دستوراتش را مو به مو انجام دهید. مانند هر موضوع اقدام ارزشمند دیگر، اجرای تمام و کمال برنامه صبح جادویی و چالش 30 روزه تکامل زندگی در صبح جادویی نیازمند آماده سازی است. انجام اقدامات اولیه ذکر شده در کیت شروع سریع ضروری است. احتمالاً حدود 30 تا 60 دقیقه زمان خواهد برد. به خاطر داشته باشید برنامه صبح جادویی را باید همراه با آماده سازی انجام دهید. اما این کار را عمدتاً روز یا شب قبل انجام خواهید داد تا از نظر ذهنی، احساسی و آنچه برای اجرای برنامه صبح جادویی نیاز دارید آمادگی کامل داشته باشید. گام 1. یک شریک مسئولیت پذیر بیابید. این فقط یک توصیه است. قبلا هم به شما تاکید کردیم که لازم است یک شریک مناسب و مسئولیت پذیر داشته باشید. ارتباط بین مسئولیت پذیر و موفقیت غیر قابل انکار است. همه ما از پشتیبانی‌های حاصل از مسئولیت پذیری سود میبریم. بنابراین به شما توصیه میکنیم این کار الزامی نیست که یک فرد با ذهنیت مشابه خود را برای پیشبرد اهداف چالش 30 روزه تکامل زندگی در صبح جادویی انتخاب کنید تا در اجرای این برنامه به شما ملحق شود. زمانی که با فردی در انجام یک کار شراکت می کنید، حضور او باعث افزایش مسئولیت پذیر شما گردیده تا به تعهدات خود پایبند باشید. اصولا این کار باعث خواهد شد روند کار از یک نواختی و کسالت خارج شده و اجرای برنامه مفرح گردد. به طور کلی زمانی که دیگری را در اجرای یک برنامه شریک می کنید، برای مثال یک دوست، عضو خانواده، همکار و غیره، آنها نیز به اندازه شما در اجرای این برنامه هیجان زده خواهند بود. بنابراین اجرای این برنامه با قدرت بیشتری انجام خواهد شد. همکنون به یکی یا چند نفر تلفن کنید، پیامک یا ایمیل بزنید و آنها را برای ملحق شدن در چالش 30 روزه تکامل زندگی در صبح جادویی دعوت کنید. بهترین و سریعترین راه برای متقاعد کردن آنها در پیوستن به چالش 30 روزه تکامل زندگی در صبح جادویی این است که لینک www.miraclemorning.com را برایشان ارسال کنید تا بتوانند به مباحث ذیل دسترسی داشته و تصمیم گیری راحت‌تری داشته باشند. 2 فصل رایگان از کتاب صبح جادویی، ویدیوی رایگان آموزشی با موضوع صبح جادویی، 3 فایل صوتی رایگان آموزشی با موضوع صبح جادویی، همه این موارد فوق رایگان هستند. اما در نهایت شما یک نفر دیگر را به عنوان شریک خواهید داشت تا با کمک هم به سطح بالاتری زندگی دست یابید. هر دوی شما وظیفه پشتیبانی، تشویق و ایجاد حس مسئولیت در دیگری را برای پایبند ماندن به تعهدات اجرای برنامه را خواهید داشت. توصیه مهم: منتظر نمانید تا یک شریک مسئولیت پذیر بیابید و سپس برنامه چالش 30 روزه تکامل زندگی در صبح جادویی را شروع کنید. داشتن یک شریک همراه مسئولیت پذیر فقط سفر شما به سمت موفقیت را آسان می کند. مهم نیست شریک دارید یا خیر، از همکنون برنامه صبح جادویی را برای فردا تنظیم کنید. منتظر هیچ کس نباشید. به خاطر داشته باشید که پس از چند تمرین شما می توانید الهام بخش دیگران برای دستیابی به موفقیت باشید. پس همکنون دست به کار شوید. در خلال تمرینات و پیشرفت نیز سایرین را به ملحق شدن در ادامه برنامه دعوت کنید. کافی است از دوستان، اعضای خانواده یا همکاران خود بخواهید برای دریافت رایگان مطالب به لینک www.miraclemorning.com مراجعه کنم و در مدت کمتر از 1 ساعت مشاهده خواهید کرد. یکی از آنها با کمال علاقه پیشنهاد خواهد کرد شریک مسئولیت پذیر شما باشد. آیا آمادگی انتقال زندگی خود به سطح بالاتر را دارید؟ سطح بعدی زندگی شغلی یا شخصی شما چیست؟ کدام حیطه‌ها را باید تغییر دهید تا به سطح بالاتر برسید؟ به مدت فقط 30 روز به خودتان زحمت بدهید تا یک تغییر بسیار بزرگ در زندگی ایجاد کنید. این هدیه بزرگ را به خودتان تقدیم کنید. مهم نیست گذشته شما چه بوده است. شما می توانید آینده خود را با تغییر دادن زمان حال تغییر دهید. دوستای خوبم، اگه از این کتاب صوتی خوشتون اومده لطفا ما را سابسکرایب کنید
و برامون کامنت بذارید. خیلی سپاسگزارم.